چرا خود جراحی نمی‌کنی؟ چرا خودم جراحی نمی‌کنم؟ چون جراح خوب نمی‌شناسم. سلام خدمت همه دوستان. امروز در خدمت دکتر راستی هستیم، متخصص گوش و حلق و بینی و استاد دانشگاه. میخوایم در مورد مسئله پیزوسرجری صحبت کنیم و ببینیم که به عنوان کسی که من کلا پیزوسرجری رو فعلا قبول نکردم و دکتر راستی دارن انجام میدن، میتونیم به یه نتیجه‌ای برسیم که آیا پیزوسرجری اصلا برای جراحی بینی مفید هست یا خیر. سلام، حال شما خوبی؟ چطوره؟ مرسی، قربان شما. خب برای شروع ما بیایم اول در مورد یه سری مطالب صحبت کنیم که فرق بینی‌های گوشتی و استخوانی، چون کسایی که میخوان جراحی بینی انجام بدن خیلی هاشون از مدل بینیشون هنوز باخبر نیستن و به خاطر این عدم آگاهی از مدل بینیشون پزشکشون رو بد انتخاب میکنن. کلا افرادی که میخوان جراحی بینی انجام بدن چجوری تشخیص بدن بینیشون گوشتی یا استخوانی؟ ببین اول یه چیزی رو بگم، این بینی گوشتی، استخوانی و همه اینایی که مردم میگن اینا هیچ کدوم بیس علمی نداره. یه تعریفیه که در واقع مردم و پزشکا تقریبا گذاشتن برای اینکه بتونن منظور همدیگه رو بفهمن. چیزی که برای ما جراحا مهمه ضخامت پوست بینیه. ضخامت پوست بینی هر چی ضخیم‌تر باشه میگیم که بینی گوشتیه و هر چی در واقع نازک‌تر باشه اصطلاحاً میگن بینی استخوانی. حالا بعضیا هم میگن اونایی که قضروفاش مشخص‌تره بینی قضروفیه. برای اینکه بشه ضخامت پوست بینی رو تشخیص داد بهترین راهش اینه که حالا تو هر ناحیه از بینی میشه پوست رو بین دو تا انگشتشون بگیرن و ببینن. بینیایی که از یه حد معمول ضخیم‌تره، حالا ما تعریف داریم البته، بیشتر از 5 میلیمتر اگر این ضخامت باشه میگیم تیک اسکین یا پوست ضخیم. اما مردم به این میگن که بینی گوشتی. بینی گوشتی. یک دلیلی که حالا خیلی من با این نکته شروع کردم اینه که حالا یه دیدگاهی هست توی جامعه که میگن بینی‌های گوشتی برمیگرده و اصولا من خودم تو مشاوره‌ام همیشه میگم که حالا کسایی که بینی گوشتی دارن و پوست ضخیمی دارن معمولا با بالا رفتن سنشون قضروفاشون تحلیل میره و نیاز به پیوند قضروف از گوش یا از دنده تو بعضی از کیسا وجود داره. شما چقدر استفاده میکنید از این نکات؟ ببین من به مریضان میگم که بینی گوشتی ما چیزی به اسم برگشت تو بینی گوشتی نداریم. شاید واقعا 5 سال پیش 10 سال پیش اینجوری بود. خب تکنیک‌های قدیمی‌تر ما چیزی به اسم برگشت داشتیم، چون به هر حال پوست بینی ضخیمه، ساختار بینی سنگینه و باعث میشه دوباره همه چی برگشت کنه. منتها تکنیک‌هایی که امروزه غالب جراحا استفاده میکنن، تکنیک‌های جدید اگر استفاده بکنن خیلی چیزی به اسم برگشت نداریم. اتفاقی که میفته اینه که اون پوست ضخیم نمیذاره تغییراتی که ما ایجاد کردیم و نشون بده. اتفاقا تو بینیایی که گوشتی ان یا پوستشون ضخیمه جراح تغییر بیشتری تو ساختار زیری بینی انجام میده، یعنی استخونا و غضروفا رو یه ساختار مستحکمتر و محکمتری باید ایجاد بکنه تا بتونه اون نتیجه رو براشون ایجاد بکنه. نکته‌ای که داره اینه که خب اون پوست ضخیم نمیذاره تغییرات نشون بده. مثالی که من همیشه بر مریضان میزنم اینه که مثلا اینه که شما یه چیزی رو ساختی بعد میای یه لحاف روش میکشی، طبیعتا تغییرش خیلی کمتر از اینکه بیای یه ملافه روش بکشی یا یه نایلون روش بکشی دیگه. این قضیه هستش، یعنی اونی که میگیم به اسم برگشت تو تکنیک‌های امروزی تغییر کمتر میشه اسمشو گذاشت، یعنی نسبت به بینی که پوست معمولی داره تغییر کمتری میکنه. اما چیزی به اسم برگشت با تکنیک‌های جدید خیلی نداریم. یعنی الان پستاپ‌های 10 ساله هم حتی داریم هستن بینیایی که نتایجی ثابت و موندگار دارن. دکتر یه موردی که وجود داره من همیشه میگم داشتن یه روتین پوستی درست بعد از جراحی بینیه و جلوگیری از چرب شدن پوسته. مثلا تو بعضی از تکنیک‌ها پزشکا از راکوتان استفاده میکنن. آیا شما اعتقاد دارید به این موضوع؟ قطعاً. اصلا من روی این موضوع کار کردم و یه مقاله دارم تو این موضوع و خیلی از حالا بزرگانم تو این موضوع کار کردن که استفاده از ایزوترتینوئین یا راکوتان بعد از عمل، هم قبل از عمل هم بعد از عمل، میتونه کمک کنه که یه ذره قدرت چربی پوست کمتر بشه، پوست نازکتر بشه و خب نتیجه بهتری بهمون بده دیگه. خب مرسی. این توضیحات خیلی فکر کنم کامل بود برای اینکه بدونید که بینیتون گوشتی یا استخوانی. خب بریم سراغ بحث اصلیمون، پیزوسرجری. چرا پیزوسرجری؟ چرا نه؟ چرا آره؟ شما بگو منو قانع کن چرا آره. ببین پیزو خیلی ها فکر میکنن که کل جراحی با پیزو استفاده میشه.
پیزو سرجری یا دستگاه پیزو سرجری یه دستگاهه که تو قسمت استئوتومی یا تراش استخوان به ما کمک میکنه. پس روش نیست، دستگاه. روش نیست، یه دستگاه. چون خیلی از پزشکا متاسفانه دارن اینو به اسم روش تبلیغ میکنن و نه، یه دستگاه مثل بقیه دستگاهایی که بقیه دارن استفاده میکنن. این یه دستگاهیه که کمک میکنه ما تراش استخوان یا استئوتومیمون رو با دقت بیشتری انجام بدیم، آسیب بافت نرممون کمتر بشه، خونریزی و کبودیش کمتر بشه. البته ممکنه یه مقدار ورم هفته اول اون بیشتر بشه بعد از عمل، ولی حالا تجربه من که دارم بر مریضام استفاده میکنم اینه که خب تقریبا میشه کبودیمو تا 90% کم کرد. کبودی رو کم میکنه. یه کلیپ هایی هستش که پزشکا میذارن که دستگاه پیزو رو روی بینی میکشن، یه آبی هم ازش میکشن، بعد دوباره برمیگرده بینی چیز میشه، جراحی شد. این عصای جادویی اینجوریه پیزو واقعا؟ نه این فیکه دیگه. خب دیگه اونو بگو چجوری انجام میشه. آره نه ببین اون که حالا حتی تو پیج منم ببینید یه چنین چیزی وجود داره ولی زیرش نوشتم این نمادینه، فقط برای اینکه ببینید این به پوست آسیب نمیزنه. خب خاصیت دستگاه پیزو سرجری اینه که با امواج اولتراسونیک با لرزشی که ایجاد میکنه استخوان رو میتونه تراشید، شکل داد یا حالا در واقع استئوتومی اصطلاحاً انجام داد و ویژگیش اینه که به بافت نرم اطرافش حتی اگه یه لایه نازک باشه آسیب نمیزنه، برخلاف روش‌های قبلی که حالا استئوتومی انجام میدادن با استئوتوم و روش‌های دیگه و خب این به همه بافت آسیب میزنه، به پوست، به پریوست استخوان، به عروق همه آسیب میزنه. اون کاری که دارن نشون میدن خب روش تبلیغاتیه که دارن انجام میدن. واقعیت اینه که نه، اصلا روی پوست استفاده نمیشه، پوست کاملا از استخوان جدا میشه، زیر پوست روی استخوان استفاده میشه. درست. موردی که وجود داره اینه که حالا من مطالعه کردم از سال 2013-14 توی اروپا دارن از پیزو استفاده میکنن، بیشتر تو فرانسه و ایتالیا، ولی توی ایران از سال 98-99. چرا تو این 2 سال اخیر انقدر باب شده دستگاه پیزو سرجری و دارن روش مانور میدن پزشکا؟ چرا تو این مدت ما زیاد نمیشینیم ببین ازش؟ پیزو البته که نقش تبلیغات و فضای مجازی و اینا رو نباید دست کم بگیریم. از سال قبل از 96 هم حتی بودش تو ایران، منتها تکنولوژی یا استفاده از پیزو سرجری سالهاست هست تو جراحی‌های مختلف. تو جراحی بیشتر تو فک و صورت، تو استخوان هست، توی ارتوپدی هست، خیلی جا هست، نوع دستگاهش فرق میکنه ولی تکنولوژیش هستش. دستگاه که برای تخصصی برای بینی استفاده بشه خب حتی شرکت‌های تولید کنندش به مرور توسعه‌اش دادن. یعنی الان اول نسل 1 اومد که توی فک و صورت استفاده میشد و میشد توی بینی هم استفاده کرد با دردسر و چالش‌های خودش. کم کم ارتقاش دادن که الان آخرین دستگاهی که هست، حالا ما هم مثلا این دستگاه رو داریم، نسل 4 میشه و با AI کار میکنه. دستگاه نسل 4شه که این دیگه تخصصی برای جراحی بینی و برای استخوان‌های صورت طراحی شده. AI چه کمکی میکنه برای این دستگاه؟ ببین حالا البته فرق میکنه شرکت‌های مختلف، ولی اونی که روتینه و تو بازار ایران هست و تو ایران دارن استفاده میکنن، ظاهرا چند تا کاری که میکنه خب بافت نرم رو بهتر تشخیص میده. یعنی اگر استخوان شکست دیگه جلوتر نمیره، حالا توی همکارای پزشکی مثلا میدونن از یه جایی به بعد خودش جلوتر نمیره. اگر آب نباشه، تغییرات حرارتی ایجاد بشه، خودش قطع میکنه. اگر احساس کنه آسیب بزنه کارو متوقف میکنه. کمک میکنه که در واقع اون تراش‌های استخوان، اون برش‌های استخوان دقیق‌تر بشه. حالا خودتون از 2 تا تکنیک استفاده کردید، کدومو بیشتر قبول دارید؟ کدوم راحت تر بوده براتون؟ پیزو. الان که دارم از پیزو استفاده میکنم، حدود مثلا 8 ماه دارم استفاده میکنم. هم حین جراحی برای من جراح در واقع راحتی خیلی بیشتری داره، هم تراشای استخوانی که ایجاد میکنیم بسیار دقیق تره و هم عوارض و نقاهتی که مریضا دارن تجربه میکنن به صورت واضحی کم شده. یعنی باورتون نمیشه، من چند روز پیش این مریضی اومد تو مطب و رفته بود فوتبال. خب بعد جراحی 2 روز بعد جراحیش خب من داشتم دعواش میکردم. بدآموزی داره گوش ند. آره رفته بود فوتبال و بعد من داشتم دعواش میکردم یعنی چی؟ گفت خب من خوبم، نه کبود شدم، نه ورم دارم، نه درد دارم، نه هیچی دارم. و واضحا دارم میبینم که اگر درست استئوتومی انجام بشه، اگر درست ازش استفاده بشه، نه استفاده‌های اگزاجری که میشه، خیلی کمک میکنه تو کم شدن نقاهت، ورم و دردشون. خیلی هم عالی. حالا بخوایم به صورت تیتروار بگیم که معایب و
عوارض پیزا سرجری و حالا سودش با روش‌های قدیمی فرقش چیه، تیتروار بخوایم بگیم که بشه ازش یه مورد خوبی رو در آورد، چکیده‌ای در برای آورد، چی جراح‌ها هست؟ یا برای مردم؟ برای فالوورای بنده برای جراحی که برای جراح خب کامپلیکیت. من جراح قطعا هر تکنیک یه سری مزایا داره، یه سری بله معایب بله. داره. اون جفتشو بگیم مثلا، اون لیست جفتشو بگیم. تکنیکاله. ولی برای در واقع کسایی که میخوان جراحی بینی بکنن، انتخاب این روش با جراح، یعنی درسته من دستگاه پیزا سرجری دارم، نسل 4ش هم دارم، هوش مصنوعی، یعنی آخرین نسلی که تو ایران دارم، ولی قطعا برای همه کیسام استفاده نمیکنم. خب تشخیصش رو من دیدم مریضا میان پیش من میگن دکتر با پیزا جراحی میکنی دیگه؟ میگم که میکنم، ولی اون تشخیصش با منه، این عمل تشخیص میدم، از این استفاده میکنم، این یه وسیله است مثل 100 تا وسیله دیگه که سر جراحی دارم و تشخیص میدم از کدوم استفاده کنم که نتیجه اونا بهتر بشه. و خب بهمون بگید دیگه، خب اگر تو چه کیسایی میشه استفاده کرد، تو چه کیسایی نباید استفاده؟ ما معمولا تو کیسایی که در واقع نازال بونشون انحراف زیادی داره، کوتاه نباشه و در واقع بتونیم اون استئوتومی رو انجام بدیم، ریسک کلاپس نداشته باشه یا هامپ داشته باشه، میتونیم ازش استفاده بکنیم. اگر درست استفاده بشه میتونه یه استئوتومی دقیق بهمون بده. تو بینیایی که انحراف زیادی دارن خیلی کمک میکنه که انحرافشون درصد صاف شدنش بیشتر بشه. میدونید بینی که انحراف داره همیشه میگیم کامل صاف نمیشه، ولی این شانسش رو بیشتر میکنه. یعنی اون درصد انحراف رو تجربه خود من میگه که تا یه حد زیادی کمک میکنه. انحرافایی که از ریشه بینی، از قسمت استخونی بینی، یا حتی بینیایی که استخوانشون شکسته و دفرم جوش خورده، پیزو کمک میکنه راحت‌تر بتونیم این اصلاحات رو انجام بدیم. ضمن اینکه کبودیا و ورم به شدت کاهش پیدا میکنه، یعنی مریضا خیلی درگیر اون صحنه ترسناک بعد از عمل نیستن که قدیما بودن. و نکته کم تهاجم تر نسبت به استئوتومی سابق، اینجوریه عروق کمتر آسیب میبینه. حالا فقط این نیست، ما بعضی وقتا توی جراحی نیازه که یه تغییرات در واقع میلیمتری جزئی انجام بدیم. با پیزو چون دستگاه دقیق‌تری اینو راحت‌تر میتونیم انجام بدیم. یعنی به نظرم بینیایی که با پیزو جراحی میشن اگر جراح درست استفاده کنه جزئیات بهتری میتونه ایجاد بکنه. خیلی هم عالی. چرا خود جراحی نمی‌کنی؟ چرا خودم جراحی نمی‌کنم؟ چون جراح خوب نمیشناسم. پیشنهاد یارو پیشم مشاوره بگی بهت معرفی کنم. جراحی به خوبی خودم نمیشناسم. کی گفته من جراحی نمیخوام بکنم؟ من کسی نکنه، من تا الان چرا نکردم. آره چون به منم میگن تو اگه تو این کاری چرا مثلا بینی تو آره جراحی من جوابی که حالا از مریضام ازم میپرسم میگم من تا الان جراحی نکردم چون تصمیم به جراحی تا الان نداشتم. خب اتفاقا چند وقت پیش یه نفر ازم پرسید، بهش گفتم که ببین چون در حال حاضر من با بینی مشکلی ندارم، ممکنه 1 سال دیگه 5 سال دیگه نظرم عوض بشه و بخوام جراحی بکنم، ولی دلیل اینکه جراحی میکنم ربطی به این که بگم جراحی بده، عارضه داره یا اینها هستش نیست. اینه که من الان با صورتم با بینیم هیچ مشکلی ندارم. این حرفیه که من به مریضامم میزنم و میگم من جراحی بینیم نمیتونم بگم تو جراحی بکن یا نکن، تصمیمش با خودت. من میتونم بگم تغییرات چجوریه، نتیجه چجوری میشه، ولی اینکه تصمیم بگیری بینی تغییر بکنه یا نکنه با خودته. یکی ممکنه الان مشکل نداشته باشه، سنش رفت بالاتر به اون چهرهش مشکل داشته باشه، یکی هم نه. آره نکته خوبیه، چون که خیلی مثلا تو دخترای جوان ما حالا مشاوره میدیم متوجه شدم اینه که خیلی اسیر ترندهای روزن. یعنی مثلا توی مدرسه یا دانشگاه چند تا دوستم با هم دوتاشون جراحی کردن، این با این که مثلا بینیش خوبه فرد میگه که منم خب دوست دارم جراحی کنم و این دوست دارمه یه موقعی کار دستشون میده، چون مثلا بینیم از نظر ما مشکلی نداره ولی خودش تو ذهنش اینه که مثلا با جراحی بینی خیلی تغییر میکنه و این تغییر حاصل نمیشه. بعد حالا افسردگی و ناراضی بودن و کامنت منفی و همه چی اسیر پزشک میشه. جوابو چی بدیم به اینایی که میگن ما دوست داریم جراحی کنیم؟ ببین من تو جلسات مشاورم یه روندی دارم. اول از مریض میپرسم که با کجای بینیت مشکل داری، چه مشکلی با بینیت داری. بعد معمولا میگه من اینجاشو مشکل دارم، اونجا رو مشکل دارم. سوال بعدی اینه که دوست داری فکر میکنی بینی چه شکلی میشه بعد از عمل. خب میاد مثلا بعضی وقتا صحبت میکنه، یکی میگه سرش خیلی میره بالا، یکی میگه قلمی میشه، یکی میگه کوچیک میشه. یعنی بعضی وقتا مریضا انتظارات یا تصورات غیر واقعی همینطور که گفتی از بینیشون دارن. خب تو اونا خیلی واضح بعد از که معاینه‌شون کردم بهشون مثلا میگم که ببین بینی تو نهایتا این تغییرات براش قابل اجراست. خب
و این چیزی که میخوای اتفاق نمیفته، این تصوری که داری اتفاق نمیفته. اگر واقعا مثلا تو ذهنته که من شبیه فلانی میشم، شبیه نمیدونم دوستم میشم، شبیه خواهرم میشم، نمیشی، شبیه درست. خودت میشی، بهترین ورژن خودت میشی. خب اگر با این تغییرات اوکی، میتونی به جراحی فکر کنی. اما اگه تو ذهن تصویر یه آدم دیگه است، اصلا جراحی نه. ببین چند تا اصل وجود داره تو جراحی که ما همیشه میگیم. هیچ وقت اعتماد به نفس با جراحی بینی بر نمیگرده. مشکل اعتماد به نفس جای دیگه است. ما فعلا داریم پروژکتش میکنیم رو بینی، بعد از بینی میشه هزار تا چیز دیگه. هیچ وقت مشکل اضطراب با جراحی بینی حل نخواهد شد. خب اینا مسائل دیگه است. ارتباطات اجتماعی نمیشه. چرا؟ من چندین مورد کیس داشتم و اتفاقا جز تجربه خیلی قشنگمه که طرف مثلا بینیش نابود، تصادف آسیب شدید دیده خیلی زیاد. آقا پسری داشتم که اومده پیش من میگه من نمیتونم ازدواج کنم چون تقریبا بینیش تخریب شده بود. جراحیش کردیم، نتیجهش خوب شد، رفت ازدواج کرد، خواستگاری ازدواج. تو این کیسا خب آره تو اینا خیلی تاثیر داره. ولی تو آدمایی که مراحل عادی رو دارن، بینی قرار نیست معجزه بکنه. اگر یه نفر با بینیش مشکل داره، میتونه کمک کنه فرم به فرم دلخواهش، اگر انتظارش معقول باشه، نزدیک بشه. خیلی هم عالی. من به اونا میگم که تصمیم جراحی بینی با خودتونه. یعنی من به عنوان جراح میتونم ایرادات بینیشون رو بهتون بگم، ایراداتی که خودشون فکر میکنن، بیشترم حتی خیلی وقت نمیگم که حساس نشن. بعد قدم بعدی اینه که میتونم کمکت کنم متوجه بشی که حد اکثر چه تغییراتی به صورت واقعی برای بینیت میشه انجام داد، چیکار میشه کرد. ولی اون تویی که تصمیم میگیری که جراحی بکنی یا نکنی. حتی خیلی وقتا همسرشون هست، مادرشون هست، پدرشون هست، میگم اجازه بدین خودشون تصمیم بگیرن، چون تویی که قراره 30 سال، 40 سال، 50 سال با این چهره زندگی بکنی، نه من، نه همسرت، نه پارتنرت، نه اطرافیان. درست. حالا من برعکس شما هم دیگه، امروز 2 نفر رو از عمل بینی کلا منصرف کردم، جلوشون وا میستم، یه سد محکم میذارم، چون واقعا آسیب میزنه. تو بعضی از کیسا واقعا طرف دیدش اینه که با جراحی بینی من یه آدم دیگه میشم، اعتماد به نفس پیدا میکنم، در صورتی که اصلا اعتماد به نفس به قول شما جای دیگه است. گفتی که یه پسری رو جراحی کردی تخریب شده بود. میدونم یکی از سلیقه ها جراحی ترمیمیه. آره خیلی دوست داری، با اینکه خیلی جراحی ترمیم واقعا پرچالش هستش، ولی دوست داری دیگه واقعا جراحی ترمیم. سخت‌ترین کیسی که جراحی کردی چی بوده؟ سخت‌ترین کیسی که جراحی کردم یه خانم 60 ساله، 57 ساله بود که قبلا جراحی بینی کرده بود، بینیش تخریب شده بود و بعد از اون تصادف هم کرده بود. تیغه بینی هم سوراخ بود و ما بردیم، هم تیغه بینیشو از ظروف دندش برداشتیم، هم تیغه بینی رو ترمیم کردیم، هم ساختار استخوان رو ترمیم کردیم، هم تنفسش رو اصلاح کردیم و هم یه ظاهره میتونم بگم پرفکت براش ایجاد کردیم. و هیچ وقت قیافه اون خانم، چهره اون خانم از یادم نمیره که وقتی آتلشو برداشتم اصلا چقدر عوض شد همه چی براش. از دنده استفاده کردی؟ از دنده استفاده. آها خوب شد گفتی. یه موردی حالا برای من هستش و یه کیس داریم که سپتومش سوراخ شده بعد از جراحی. چی باعث میشه سپتوم سوراخ شه و راهکارش برای اصلاح چیه؟ ببین پرفوریشن سپتوم یا سوراخ شدن تیغه سپتوم دلایل متعددی داره. عموما این کیس ها از نظر علمی تو مواردی اتفاق میفته که انحرافای شدید تیغه بینی دارن. خب برای جراح چون اصلاح اون انحراف سخته و پیچیدگی خاص خودشو داره. این از نظر تکنیکالیه. حالا ممکنه خطاهای تکنیکال و اینا هم باشه که خیلی نادره، مثلا تو رینوپلاستی چون دید خوبی داری، این خطای تکنیکال خیلی نادره و خیلی وجود نداره. نکته بعدی اینه که عفونت‌ها، ضربه‌های بینی، جمع شدن خون باعث این قضیه میشه. یه مسئله مهمی که من به خیلی از مریضان میگم ولی فکر میکنن ما داریم نقش پدربزرگ بازی میکنیم، مسئله سیگار و مشروبات الکلی و اوپیوم و مواد مخدر مخصوصا استنشاقی‌ها و اینا هست. اینها خیلی مخصوصا بعد از جراحی بینی باعث پرفوریشن سپتوم میشن، چون مکانیسم اینا اینه که عروق رو تنگ میکنن و نمیذارن بافتی که اونجا در واقع جراحی شده ترمیم پیدا بکنه و در نتیجه بافت اونجا نکروز میشه و یه پرفوریشنی ایجاد میشه. ترمیمش و اصلاحش چقدر واجبه بعد از اینکه اتفاق میفته؟ بستگی داره به جایی که اون سوراخ ایجاد شده، عوارضی که ایجاد کرده و در واقع اندازه اون سوراخ. خیلی وقتا یه پرفوریشن کوچیک و در واقع اگر جای خیلی بدی نباشه اصلا مریض متوجهش نمیشه تا کسی بهش نگه. اما اگر خب بزرگ باشه،
جای بدی باشه ممکنه تنفسشون صدادار بشه. درست. تو سن بالا ممکنه خونریزی‌های بینی ازش اتفاق بیفته، یعنی از اطراف اون پرفوریشن خونریزی داشته باشه و از یه جایی به بعد ممکنه احساس گرفتگی بینی بکنن، یعنی مشکلات تنفسی براشون ایجاد. خب مرسی از توضیحاتت. من دفتر نارنجیمو بردارم ببینم دیگه چه سوالی ده. خب بریم بحثمون رو بریم سمت یه سری از تینیجرهای عزیز که فکر میکنن با راههای دیگه میتونن بینیشون رو اصلاح کنن و خیلی هم متاسفانه کلینیک ها و بعضی از پزشکا متاسفانه دارن مانور میدن روی این قضايا. بوتاکس بینی، فیلر بینی، نخ برای لیفت نوک بینی و همین کارهایی که الان ترنده و بیشتر تینیجرها من میبینم تو 15 16 سالگی دارن این کارو انجام میدن و بدون اینکه اطلاع داشته باشن از عواقبش. چقدر قبول داری این کار؟ ببین یه جمله بگم، ما هیچ روش غیر جراحی برای تغییر شکل بینی نداریم. تنها راه تغییر شکل بینی جراحیه، اونم جراحی کامل بینی. یعنی حتی مثلا تیپ پلاستی و این چیزایی هم که در واقع باب شده، هیچ کدوم در واقع تو کیس‌های خیلی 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 محدوده، ولی اونا انتخابش با جراح خیلی کار تخصصیه. اما قالب آدم ها که تصور میکنن میتونن این تغییرات رو ایجاد کنن تقریبا اشتباه میتونن میکنن. بیشتر این روش ها مبنای علمی نداره، باعث آسیب ها میشه، بعضیاش آسیب های غیر قابل جبران. میدونید دیگه احتمالاً الان دیگه به خاطر فضای مجازی بیشتر آدم ها باید بدونن فکر کنم فیلر عوارض خیلی وحشتناکی داره، از سیاه شدن و نکروز بینی، مخصوصا تو ناحیه بینی خطر کوری خیلی زیاده، سکته مغزی و عوارضی که غیر قابل بازگشت. یعنی مثلا مریضی که تزریق میکنه ظرف 90 دقیقه ممکنه کور بشه برای همیشه و غیر قابل بازگشت. کافیه که اون فیلر وارد عروق بشه دیگه، درست میگم؟ ناحیه‌ای که ما در واقع توی اطراف بینی داریم، رگ‌هایی که خونرسانی میکنن چه شریان‌ها و چه وریدها مستقیما به چشم و به مغز تخلیه میشن و کافیه که این سوزنی که تزریق میکنن وارد این بشه یا حتی اثر فشاری رو اون بذاره و یه آسیب جبران ناپذیر براشون باقی میذاره. خیلی هم عالی دیگه. انتخاب با خودتون. حالا خیلی جالب بعضی من تو آرایشگاه همچین کارایی میکنن مد شد. خب به عنوان صحبت نهایی ما در خدمتیم ببینیم که بالاخره پیزو سرجری بهتره یا همون روش قدیم؟ ببین نمیشه گفت، اگه بخوایم صادقانه بگیم نمیشه گفت که صرفاً پیزو سرجری یا صرفاً مثلا روش‌های قدیمی، اصلا روش قدیمی نیست، این هم یه تکنیک کنار تکنیکا. به نظرم انتخابشو بذارین به عهده جراحتون که توی در واقع شرایط مناسب تصمیم بگیره. قطعاً جراحی که از این روش استفاده میکنه و این رو هم به عنوان یه روش اضافه داره، خب آپشن بیشتری داره و اینکه نتیجه بهتری و دقیق‌تری ایجاد بکنه. اما انتخابشو بذاریم به عهده جراح. پس پیزو سرجری نمیتونه اولویت برای انتخاب یک جراح باشه. تکنیک پیزو سرجری میتونه جراحی که اینو داره به نظرم گزینه مناسب تری باشه به عنوان جراحی که این گزینه رو نداره روی یعنی میزش. آپشن های بیشتری. آره آپشن به عنوان برای جراح میتونه حساب بشه کسی که از این روش استفاده میکنه، اما انتخابش بذار جراحش تصمیم بگیره که نیاز هست جراحی بکنه، از این استفاده بکنه این جراحی یا نه. خیلی هم عالی. خیلی خوشحال شدم. سلامت ممنون باشی. از شما. امیدوارم که این لایف خوب بوده باشه. اگر موافق باشی بچه‌ها یه چند تا سوال، چون حالا دوربین اونجاست، یه چند تا سوالو اگر لطف کنید از دکتر بپرسیم. فکر می‌کنم حالا هر سوالی که خودتون فکر می‌کنید سوال خوبی هست بگید که حالا با دکتر در موردش بحث کنیم. شرط سن برای جراحی بینی. من خودم باشم میگم 18 سالگی به بالا. شما چی؟ من خودم نیستم. کتابای ما میگن خانوما از پایان 16 سالگی و آقایون از پایان 18 سالگی. اما توی ایران از نظر قانونی مراجع قضایی میگن حتما و لزوما بالای 18 سال باید باشه. پس پزشکایی که 16 سال عمل میکنن؟ سال بعدی بپرسیم. بهترین سن رو بگو بهم. بهترین سن میشه حدود تقریبا 22 سالگی برای خانوما. برای 22 سالگی شروع کرد و تا 50 سالگی میشه نتیجه خیلی خوبی از جراحی بینی گرفت. درست. ولی خب مثلا دور نقاهت و حالا اون نتیجه‌ای که مثلا یک دختر جوان میگیره با کیس 40 ساله فرق ببین داره. وقتی که سن میره بالا
کلاژن پوست کم میشه، شفافیت پوست کم میشه، غضروف همینطور یه مقدار ضعیف‌تر میشه و خب یه ذره روی این موضوع تاثیر میذاره. اما این نیست که نشه جراحی کرد و نتیجه غیر قابل قبول گرفت، ولی بهترین نتیجه خب هر چی سن پایین‌تر باشه، تو رنج تقریبا 20 تا 40 سال باشه، طبیعتا نتیجه بهتری. بهتر. خب نکروزو که گفتیم بابت حالا یه بارم کامل تر میخواید شما ببین بگید. نکروز یعنی اینکه سلولای پوست و بینی، حالا چه پوست چه بافت ها میمیرن. وقتی میمیرن که ما خونرسانی اون رو به هر دلیلی قطع بشه. یکی از شایع‌ترین علت‌هاش اینه که یه جسم خارجی، یه فیلر یا یه چیزی وارد اون عروق بشه، اون رگ بسته بشه و بافت‌های اونجا در واقع خونرسانیشون مختل بشه و نکروز براشون ایجاد بشه. راه‌های درمانش چیه؟ راه‌های درمانش متفاوته. اولا اینکه اورژانس حساب میشه، حتما بلافاصله باید مراجعه بکنن. بهمون بگو چجوری بفهمن دارن نکروز میشن، چه حالات؟ ببین نکروز اگه بخواد اتفاق بیفته معمولا تو همون لحظات اول اتفاق میفته، تغییر رنگ داره، تو بعضیا همون موقع قرمز میشه، اکیموز و کبودی اتفاق میفته و گاهی اوقات ممکنه رنگ پریدگی اتفاق بیفته. بلافاصله باید مراجعه بکنه. اصلا همون حین تزریق پزشکش یا هر کسی که انجام میده متوجه میشه. باید بلافاصله هیالاز و آنزیم زده بشه که اون ژل تخلیه بشه. اگر لازم باشه با سونوگرافی کالر داپلر اون رگی که بسته شده دیده بشه، با سری تکنیک‌ها و داروها اون رگ باز بشه که خونرسانی تا جایی که میشه برگرده. از یه سری روش‌ها و فاکتورهای رشد و تزریق‌ها باید استفاده بشه که کمک کنیم ریهابیلیتیشن انجام بشه و تو مراحل آخر که امیدوارم کسی به این مرحله نرسه، شاید نیاز به بازسازی با فلپ‌های در واقع پوستی باشه. اکسیژن هایپربار جز روش‌هاییه که تو ایران هست و میتونیم استفاده کنیم، کمک میکنه. و خیلی عمالی میگن که ممکنه که وقتی با بالا رفتن سنتون جراحی میکنید ترمیم دیرتر صورت بگیره یا اصلا صورت نگیره، امکانش هست؟ خیلی به وضعیت کلی جسم بستگی داره. ببین جراحی بینی انقدر جراحی ماژوری نیست که ما بگیم که نه مثلا وقتی 50 سال رفت به بالا این اتفاق نمیفته. قطعا یه مقداری کاهش پیدا میکنه. تو جراحی‌های بزرگ مثلا شکستگی‌های استخوان پا و دستونه شاید یه ذره نگران این باشیم. اما اگر بیماری زمینه‌ای خاصی نداشته باشن، رژیم معمول تغذیه، وضعیت جسمانی قابل قبولی داشته باشن، خیلی نگران این نیستیم، مگر تو افرادی که دیابتی باشن یا بیماری‌های نقص ایمنی داشته باشن. درست. که خب یه که ذره قبلش آزمایش میدن مشخص میشه دیگه که این قضیه هستش. اینم بود سوال خوبیه. خیلی میترسن. حالا من یه توضیح کوتاه میدم بعد یه کاملش دکتر میگه. واقعا تو بعضی از کیسا غضروف انقدر تخریب شده واقعا ما غضروفی نداریم و باید بریم سمتش. حالا غضروف گوشم اونقدر غضروف بزرگی نیست که بشه باش ترمیم‌های جدی رو انجام داد. دنده ترس داره واقعا؟ خب حقی دارن یه ذره بترسن، ولی نه. الان دنده‌ای که آخه ما برداشته میشه برای غضروف بینی یه برش 2-3 سانتی متری خیلی کوچیکه و ما یه قسمتی از در واقع دنده رو برمی‌داریم، غضروف دنده رو برمی‌داریم که استفاده می‌کنیم. تجربه من و فیدبکی که از مریضام دارم اینه که نه خیلی اذیت نمیشن، یعنی همون نقاهت عادی که برای بینیشون دارن و تجربه میکنن. این نیست که مثلا یک هفته بیفتن و مشکل داشته باشن و یه برش کوچیک 2-3 سانتی متری دارن که شاید سال دیگه از حتی ردش هم براشون باقی نمیمونه. بعد خیلی هم سوال می‌پرسن مثلا اون دنده که برمی‌دارید چی میشه؟ احساس می‌کنن که جای خالیش مثلا اینجوری قرار کج بشه. یه قسمتی از همش برداشته نمیشه، یه قسمتی از غضروف دنده رو برای استفاده از بینی برمی‌داریم. دنده ها هنوز متصله به قفسه سینه، هیچ تغییر شکلی اتفاق نمیفته، هیچ درد آنچنانی نخواهیم تجربه نمی‌کنن و نه خیلی در واقع پروسیجر سختی است، اما کار هر کسی نیست. دقیقاً این نکته هست که دنده کار هر کسی نیست. اگر در واقع جراحتون تجربه این کار نداشته باشه و نکرده باشه، میتونه آسیب بزنه و حتی اون دنده‌ای که استفاده کرده و بینی ترمیمی رو دوباره خراب بکنه، چون یه سری عوارض به هر حال داره. به هر حال جراحی ادوانس پیشرفته حساب میشه. باید جراحتون تجربه لازم رو تو این زمینه داشته باشه. حالا یه کیس هم من صحبت کردم میگفت که نمیشه مثلا از غضروف‌های بانک غضروف استفاده کرد. اینا معمولا مال اجساد دیگه، غضروف‌های بانک غضروف. و ببین اگر تایم داریم راجع به غضروف حرف بزنیم اتفاقا. آره چون صحبت میشه میگن که مثلا غضروف بدن خود فرد خیلی سازگارتره توی بینی و احتمال مثلا پس زدن غضروف یا عفونتش کمتر تا غضروف‌های مثلا بانک غضروف.
ببین ما 3 تا منبع داریم برای قضروف توی جراحی بینی. اولین و بهترینش قضروف خود فرده که کمترین عارضه رو داره، جذب نمیشه و نتایج بهتری داره چون مال خود بدن خود فرده، بافتش بهترینه و نتیجه عالی بهش میده. این اولیش. دومیش قضروف اشعه دیده است یا قضروف کاداور یا همون قضروفی که شما میگین اجساد برداشته شده. اینا رو یه شرکت‌های خاصی بردن، اون سلولاشو از بین بردن، فقط مواد اون قضروف باقی مونده، اشعه دادن، بافتاش از بین رفته و استفاده میکنه. و سومیش یه قضروفیه که بهش میگن قضروف بانک که در واقع مال آدمای دیگه است که جراحی کردن و قضروفشون مونده. حالا اون که هیچ. گزینه سوم که اصلا هیچی اصلا قابل استفاده نیستش. گزینه دوم منابع علمی میگن که توی یه سری کیس‌های خاص و موارد خاص میشه استفاده کرد اگر ما هیچ راهی برای در واقع استفاده از قضروف نداشته باشیم. مثلا برای کیسایی که ورزشکار حرفه‌ای میگن دندشون به استخوان تبدیل شده قضروفاش. مثلا من کیسی داشتم که بینیش تخریب شده، اومده 55 سالشه و دنده ها قسمت‌های قضروفی دندش هم استخوانی شده. خب همین رو میگم نگاه. میگم با ورزش کردن قسمت‌های قضروفی استخوانی میشن. که قضروف نداره مجبوریم که از اون قضروف استفاده کنیم. ولی خب اونم عوارض خاص خودشو داره. مهمترین عارضش اینه که این قضروف‌ها تا 70% ظرف 3 سال جذب میشه. یعنی بدن اونو به عنوان یه بافت خارجی شناسایی میکنه و جذب میشه. ریسک عفونتش بالاتره و اینکه خب ممکنه که بهترین انتخاب همون قضروف دنده است که بهترین نتیجه. یه مورد دیگه هم وجود داره، دید حالا خوبی نسبت به قضروف دنده نیستش بابت اینکه فکر میکنن که وقتی ما از قضروف دنده استفاده میکنیم بینی زمخت میشه و بزرگتر میشه. اینم یه توضیح بده که برای ضعیف کاری اتفاقا یه چیزی بگم. من تجربه خودم اینه که ترجیح میدم از همه مریضان دنده بردارم، چون ما بهترین نتیجه رو وقتی میتونیم ساختار بینی رو اصلاح بکنیم که قضروف کافی در اختیار داشته باشیم. تو بعضی از آدما حتی جراحی اولیه سپتومشون میزان قضروفی که لازم داریم رو در اختیار ما قرار نمیده یا قضروفایی که خودشون دارن خیلی ضعیفه، مخصوصا تو بینی‌های گوشتی. و خب قضروف دنده حجم کافی قضروف رو به ما میده که بتونیم یه بازسازی اصولی براش انجام بدیم که موندگار باشه. نه اصلا اینجوری نیست، چون ما برشایی که برای دنده میزنیم، اولا کل قضروفی که برمیداریم حدود 3 سانتی متره، برشایی که استفاده میکنیم حدود 1 میلیمتره. یعنی اینجوری نیست که ما یه دنده بذاریم اون تو استفاده بکنیم و اتفاقا کمک میکنه نتایج خیلی خوبی به ما بده. آره من میگم همیشه ساختارهایی که مثلا پوستای ضخیم دارن و حالا برای ترمیمی نشست پوست روی قضروف دنده خیلی قشنگ‌تره تا قضروف‌های ضعیف خود بینی. مثلا بینی‌های آسیایی، بینی‌هایی که مثلا صد نوزن و بینیشون تخریب شده، تو اینها بعضی یه تکنیکی در باید استفاده کنیم، دورسال آگمنتیشن گرفت، که گزینه‌ای جز قضروف دنده نداریم و نتایج بی‌نظیری میده دانیال. یعنی اصلا خود مریض باورش نمیشه که این نتیجه دیدم افغان‌ها، حالا کسایی که آسیا شرقی بینی‌هاشون یا مثلا کسایی که تو مشهد هستن بینی‌های اینجوری زیادن، شورت نوز، ایشین نوز. آره خیلی خوب میشه. خب مرسی، سلامت باشین. تموم شد لایو امروز. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. حالا توی یوتیوب میتونید کل این لایو رو دوباره ببینید و به زودی میذاریم ازش هم چند تا پست و ریلز و اینا درست میکنیم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال شدم. ممنونم. مخلصیم. قربان شما. قربان شما. ممنون. مرسی.